جوری هستن که پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله فرمودن و انا من حسین. کو پیغمبرای دیگه، کو آثارشون؟ چقدر مونده از آثارشون؟ آثار پیغمبر اسلام به برکت امام حسین مونده. اگه این نماز و روزه هست به برکت امام حسینه، اگه این عبادات هست، اگه این تقوا هست، اگه اونایی که آدمای خوبی هستن، اونایی که مردا و زنهای متقی هستن، اینا به برکت امام حسین. و انا من حسین. این انا من حسین باید عملی بشه، به دنیا نشون داده بشه.